Ака, рости дилим ором нест. Фикр мекунам ай пишти ҳамин одам ба сармон ягон бало миёд. تو مرا بیزار کردی قطعی همی فکر بود. هر روز در سر یا فکر یا بالو میویا یا بالو میویا یا بالو میویا. اما کودک نیستیم که هر یک سواب بترسیم. Ака, баъзан ҳиссиёти одам хато намегӯяд. حسیات خاموش کن. در این راه تنها یک قانون است. یا ترس همه پرتوی یا ترس همه خواهد. از سرمون یگان بالو نمیاد. فقط گپی مرا گوش کن. این چی حوال است؟ با تو چی شد خواهر جان؟ آخه شوهرم هر روز از کار دیر میبیاد. من پرسیدم که چی شد کجا بودی؟ از کجا آمده استی؟ برای چی دیر آمده استی؟ میگه که تو کی؟ تو چی با من میپرسی؟ تو چی حق داری؟ بعد میزند. میزند؟ من زنشم. من حق ندارم که سوال دارم. میگم کجا بودی؟ میگه تو چی حق داری من میپرسی؟ تو نپرس. این از روی عدالت نیست که. بس کن خواهرم، گریه نکن. تو تنها نیستی. تا وقتی من زنده ام هیچ کس حق ندارد که تو را رنجاند. حالا من رو با رو با او گپ میزنم. اگر مرد باشد مردانه جواب میدهد. تو فقط زیر نشو. آرام شو. تو مردی؟ چی؟ من از تو پرسیدستم که تو مردی یا تنها نام مردی داری؟ تو هر شب دیر میایی. خواهرم باشد انتظار میشود. وقتی اومدی با میپرسد با طرفش داد میزنی او رو لطو کوب میکنی. همی است مردی مگر؟ زن باید خاموش باشد. خاموش؟ زن دیوار نیست که طرفش داد زنی. زن دل دارد. دلی که هر روز برای خانه میتپد. زن عمر میدهد. زن فرزند به دنیا میارد. زن اویله را نگاه میکند. اگر زن را خاموش کنی خانه بیجان میشود. محبت میمیرد. برکت از خانه میرود. من امروز تو را نصیحت کردن نآمدم. من تو را هشدار کنی آمدم که اگر یک بار دیگر دل خواهرم را میشکنی قسم میخورم که تو را میشکنم. مردی با مش زدن نیست. مردی با وجدان است. مردی با مسئولیت است. مردی با حفظ ناموس است. چی شده که؟ خواهرم گریه نکن. گریه تو را سبک نمیکنه. تنها تو را صبر نجات میده. زندگی روی هموار نیست خواهرم. در این راه پستی هست، بلندی هست. زندگی صد رنجه دارد، رنجه های بشمار. امروز تو در پستی، فردا خدا خاطر را به بلندی میبرارد. هیچ درد ابدی نیست خواهر جان. اگر من دیگه نمیتوانم. تو تنها نیستی. تا وقتی من زنده ام هیچ کس حق ندارد که تو را شکند. زندگی با فریاد نه، زندگی با عقل داشته می شود. خواهر جان، زنی که صبر دارد
او ستون خانه است. اگر ستون فکر کند با خانه میافتد. تو نباید خانه خود را ویران کنی. صبر کن خواهر جان. هر زخم یه روز نه یه روز شفا می‌یابد. اگر این دفعه نفهمی شود من با شوهرت جدی گپ میزنم. فقط زیق نشو. زندگی تا سخت بخواه. خواهر جان. خدایا چرا این همه مشکلی ها بر دوش من افتاد؟ یکی در بیمارخانه، یکی در خانه با دل پر انتظار. خانه که باید آرام باشد پر از گریه شده است. زندگی که باید تکیهگاه باشد به درد تبدیل یافته است. هر طرف یک زخم، هر جا یک درد. ای پروردگارم، من قوت انسانی دارم نه قوت کوه. دیگر نمیتوانم، دیگر قوت ندارم. کدام طرف دوام؟ مشکلی بالای مشکلی. خدایا دری بستم را باز کن. مشکلی های مرا آسان کن. مرا در بین این همه درد تنها نمان. من با تو تکیه دارم خدا جان. من با تو تکیه دارم خدا جان. خاله جان، فاطمه برآمده رفت. چی گفتی دخترم؟ برآمده رفت؟ بیخبر برآمده رفت؟ به من یک کلمه گپ نزده؟ او کلین همین خانه بود، نان همین خانه را خورد، آب همین خانه را نوشید. من او را مثل دخترم دوست داشتم. من چخیل اینقدر سال او را نشناختم. من فکر کردم که وی صبر میکند، دلی پاک دارد. امروز همین خیل قهر کرده رود، پگاه چی خیل وی به این خانه بر میگردد. با کدام ناموس به چشم من نگاه میکند. زندگی بازیچه نیست. ناموس این خانه هم بازیچه نیست دخترم. خاله جان، من از اول میدونستم که فاطمه شما را از ته دل دوست نمیداشت. انا نو کارهایش روی حقیقت برآمد. خاله جان، اگر او زنی خوب میبود این کار رو نمیکرد. باز خودش رو زنی با صبر میگرفت. خاله جان، به فکرم دلیل آمد. حاضر حاضر. Messi خیلی خیانگه یعنی بدروی مخی. خوش آمده، خوش آمده دادر جان. درو خلیگانی خونه برگشت. تو کی آزاد شدی؟ چه
چرا ما رو خبر نکردی؟ تو تماما دیگر شدی، خراب بودی، حاضر باشد فربه شدی. خیرالله محبس هم آدم پرورش میکرده است. تماما دیگر خیلی شدی. آزادی نمیرسید، تمام آزادی نمیرسید. معلوم. مرحمت دارم. بیا خیرالله جان بیا. خاله جان سیبانچی دهید. خیرالله اومد. چی؟ خیرلو؟ خاله جان. خیرلو ایمد. ها خلگین خونه اومد. خاله جان. سلام علیکم. خیرلو؟ بچه وای خیرلو جون اومدی؟ چکلی؟ خوش اومدی بچه جون. او چرا خبر نکردی؟ او رفتم می آوردم. مار میدونیست که اخی، میدونیست که من امروز آزاد میشم. 4 ساعت من انتظار شدم را نیومد. عمر میدونیست؟ آخه خودت میدونی که خیرلو جون پدرت بیمار باز این دلیرم چی بلایی را به سر آورده است. همه تشویش زندگی در سری همین و هیچ وقت رو فراموش نمیکنن. شاید از یادش برآمده باشد و برای همه تون میسوزد بچم و هیچ وقت فراموش نمیکنن. خاله جان شینید 6 تا گپ زنه. بیا بچم بیا بیا شین شین. وای جونیو چه خوش اومدی خوش اومدی. صحبت کنید چای تیار کردم. میلش راستی دعای من رفته رسید. خوش اومدی جونیو چه از عمر خفه نشد خیرلو جون. خودت میدونی که تمام تشویش زندگی در سر عمره. خیلی چه فقط تعریف میکنیم بچه، فقط تعریف حالی هم اون کار. تو اکت رو زنگ زدی. تو با اکت زنگ زدگی به نزد من آید و مرا تنبیه دید، شوهرت رو تنبیه دید، در نزد مردم شرمنده کند نه؟ آخر من دیگر طاقت نداشتم. چی؟ طاقت؟ من هر روز طاقت دارم، هر روز. میفهمی؟ طاقت قرض، طاقت این خانه اجاره، طاقت کاری که میشود یا نمیشود، طاقت زندگی که نفس گیرم کرده است. من ابله گپ تو رو گرفتم. تو سبب شدی که من به این حال افتادم. تو گفتی که خانه اجاره گیر، میخواهم تنها زندگی کنم. خانه اجاره گرفتم. برای تو شده من از دعای پدر و مادر ماندم، از همه چی ماندم. من میخواستم تنها قدر داشته باشم. قدر وقتی پیدا می شود که آدم در زندگی ستون دارد. ولی من ستونم را برای دوشیه شکستم. انا بین یک بار چشمت رو کشو بین. ما در زندگی هیچی نداریم، نه جای کار، نه خانه، نه آبرو، نه پدر و مادر، هیچ چیز نداریم. برای چه اگه من زدید؟ من تو رو زدن نمیخواستم. اگر من در این خانه فریاد زنم، داد زنم، دان که این فریاد مردی بے پناه است. اکنون یا ما یکدیگر رو میفهمیم یا این خانه قبر زندگی هم می شود. نیلوفر لبه خاله جان. اینجا بیا. لبه. رب تلفن گرفته بیار یک عمر در زنگ زنم. دلم آرام نمیگیرد. رب خاله گرفته. جان تلفن شما رو خیرالله گرفت و بر اومده رفت؟ تلفن گرفته بر اومده رفت؟ بله خاله جان. باز سر شد. باز پیش همون بچه هایی که همین بلا رو به سرش آورد. فکر کردم در محبس آدم می شود. 2 سال در حقش دعا کردم که این بچه با عقل شود و ساق و سلامت به خانه برگردد. باز با همون بچه های بد، از پشت همون بچه های بد به چنین روز گرفتار شد. وای بچه معلم سعدی رو کرد زد.
2 سال جوانیش در پسی پنجره گذشت. من خیال کردم که بعد از پسی پنجره بر اومدنش با عقل می شود. شب و روز در حقش دعا کردم، لیکن حالا هم هوش یادش در همون جا. نمیدونم با این بچه چی کار کنم. شاید این بچه رو اویله‌دار کنیم، صاحب فرزند شود، صاحب خانه در شود. فکر یادش دیگر می شده باشد. راست میگویید خاله جان. بسیار وقت مردها به خاطر زن و فرزند آدم میشوند، از روح بد برد میگردند. نه هر زن مرد را می سازد. زن باید عقل داشته باشد، صبر داشته باشد تا که مرد را از راه بد برگرداند. اخی صبیر، التماس جواب تیم آخه من زن دارم، فرزند دارم، پدر مادر پیر دارم. اکا التماس رحم کنی. سرت میتین کمتر صبر کد بیویا. شما اخی من یک جو میشناسی؟ ما او را یافتیم، خودمون زنگ زدیم، او اومد. وزیر به سر پول رفتگه باید قرضی تر بیوره. پول بیوره جواب میتین. تو زیغ نشه. اکا با میلیون نشه، او دیگه نمیه. دیدی؟ من گفته بودم که این آدم یکم کسی در کار نیست. شرکت بین المللی فابرلیک با راهبری اپای مریم دیرکتور شرکت شما خانمون و بانوان فعال را به کار دعوت میکند. اکنون شما می توانید طریق شرکت فابرلیک از خانه نبرآمده پول کار کنید. برای به کار درآمدن در شرکت فابرلیک از شما سن و سال و تجربه طلب کرده نمی شود و این چنین از جانب اپای مریم برای هر یک کارگری فعالشان تحفه داده می شود. کار در شرایط براحت، درآمد از 3000 سومانی تا 10000 سومانی، حتی بیشتر، رشد شخصی و کسبی. کار برای دانشجویان و خانه‌نشین‌ها هم می باشد. و این چنین تا رسیدن مقام دیرکتور اپای مریم به شما به پول کمک میکنند. برای معلومات بیشتر به این رقم ها زنگ زنید و این چنین می توانید طریق واتساپ نویسید و شما دیرکتور شرکت فابرلیک اپای مریم جواب می دهند. السلام علیکم. سلام پسرم، بیا. امک جان چی شما؟ خوبم. امک جان نگاه بینی دختری ما چی خیلی؟ بسیار خوب است. خوب نگاه میکنن آخه؟ خوب است. یگان کم دینه؟ نه من راضی. امک جان انا کازی فرصتی وای رسیدگیه که ما جراحی شما را آغاز کنیم. بسیار خوب، من تیارم پسرم. امک من سالهای زیاد میشه که در بیمارخانه کار میکنم. یکی بار یکمه که و مثل شما بیمار را میبینم که پیش جراحی تماما ترس نداره. سبب در چیه؟ ترس. من ترس ندارم پسرم. از مرگ هم نمیترسم. پسرم من ترس از آن دارم که مبادا فرزندهایم را نادرست تربیت کرده باشم. آدم باید از خدا ترسم. من ترس از آن دارم که مبادا دل کسی را شکستم یا کسی را آزار دادم. پسرم مردن حق است. هر کس این را خوب می‌داند. من تنها ترس از خدا دارم، چون که حساب و کتاب
پس از مرگ است، نه پیش از آن. نمید پسرم. خوب آمک جان، خوب. انا کوزی با اکای عمر زنگ بزنیم برای که وای کس بسیار خواهش کرد که باید شما را پیش از جراحی بینه. لازم نه. عمر جان کارش بسیار. من از آن میفخرم که در پهلویم به جای عمر تو هستی، همچون پسرم. سلامت باشین آمک جان. شما آماده این؟ بله آماده. پس از چند لحظه جراحی را آغاز میکنیم. بسیار خوب. خوب. مرجان رحمت اکاجان شما سوزین در چی گپ؟ راست گپ اکاجان دادرم ایم اکای صبیر 5000 سومان قرض گرفته در مولت گفتگیش سپریده نتونسته هم بجای 5000 سومان بیار دادر تبر گفته 3 روزه هم کودک در همینجا شکنجه دادستم که پروانه که دادر جان گوش کن این همش ظلمه همه دیگه ببریم ما هم دادرشه شما را کو خدمتای شما گذاشتگیه ببرم رایگان میگیرم ایتما ببریم پشت رو اکا من گفتم با خیلی بسرمون یکم بالام یا این آمدم بالا. چی؟ چی بالو؟ تفهمو گپ زن؟ اکای دلیل اومد یک گلا بودم آوردگی آدماش رنگی باندید ما. اکا من گفت بودم کو بیام دلیل را سرش بتیم کارش را تمام کنیم نکنه میدونیم چیکار کنیم دیگه. تای کی میترسی؟ تای چی میترسی؟ اکا دلیل آدم آورده ما هم به صاحب نیستیم اینجای ترس نیست هر کسی بیاید قیده یک تای پول باشه میگیرم پول نباشه دلیل انجام میستم ما با سر همین جیان اومدیم جیان تا همه قرضداره اگر اوقات جیان دوزدار باشی سوما بگی بیار جیان تا بگی بر مرامت همین خیر همین خیر من وقتی زیاد ندارم من خیلی عصبی میشم من بخدو یور ندارم که بعد عصبی شدن من در اوج وحبون میدم زنده مونده باشم اکاجون تیموس عصبانه نشه اکاجون نکشید باشه با خدا پاسم اکاجون ما جوانم ایستگی میدم اکاجون همین شروع در رحمت بگو که زنده موندی گودر
ҳазор омад акай самаҷон. این خوبیات ما هیچ وقت فراموش نمیکنم. معلم جون گپ نزنیم. ما ای شما بهن مینداریم که فرزند ما را برای راست تربیت کن. این از چندین آزمون ها مدال ها آورد. همو با ما را کفایه همه وقت ما در خدمت شماییم. به پرواز در خدمت مکه. هزار آمد اکا. میندارم اکا جان. نباید. ایا چند نفر که قرضدار مکه هموش هم حل میکرده. بخشش خورزم مو وقت مکمه. نمرو را داره معلم چیزی شد رقموی مرا میدونم. بگین زنگ زنه شلو مو حلش میکنم. ما در خدمتیم. خطان احتیاط کنیم. دیدی اخیری راهی که انتخاب کردی کجا میبرد؟ دیدی قماربازی چقدر مردک رو میشکند؟ دیدی مرا نگاه که با چشمای من نگاه که دیدی که قرض آدم را چقدر غلام میکنه؟ ای بچه اگر امروز اکی سمر نمی بود کل اکی مرده بودی. تو درباره خودت فکر کردی، درباره کیف و صفات فکر کردی، درباره قمارت فکر کردی، درباره پدر و مادر نه، درباره زن و فرزند نه. مادرم باشد در خانه پریشان است، دایم فشارش بلند. هر دفعه میگوید که اوه پسرم زنده باشد، مرده باشد. زنه چی؟ فرزندانه چی؟ چرا تو آنها را تنها گذاشتی؟ اکا یک خطا کرد. ما یک جو میدونم که به این روز میرسم. حالا گوش کن، این آخرین بار است. اگر یک بار دیگر قمار بازی کردی دیگر من را اکا نگو. اگر از یگان کسی دیگر قرض گرفتی من خودم دستت را میشکنم. ای بچه یا مرد میشوی یا زنده با زنده میمیری. فهمیدی یا نه؟ اگر آدم ها بفهمن آبروی من تمام همه میخندن. دیگر صدیق ترسی صابیر شکست یگان کس من را وجر نمیکنه. اکا جان آرام شوه التماس یگان کس نمیفهمم. آرام؟ تا امروز من در روی خود نقاب داشتم. آدمی خوب بودم. اکنون نقاب میغلطه چهره اصلی من را میبینم.